میخوان شما رو ببرم 45 سال پیش؟ آخه من خیلی خرم. خوره من خیلی خرم. آره ندیگه این واسه ما دل نمیشه. درخشانه، درخشان بود. بشنگم جون دلم، آخه آدم دیگه این قد. من خیلی خرم، من خیلی خرم. گندم گل گندم زمینش مال ما. ویژن بافی خیلی جوان نازنین اعلایی بود در آغاز کارش. شرقصه رو ویژن در موقعی می‌سازه که در بخبوه اعتیادشه و من یه آدمی هستم که دلم خونه به خاطر اینکه یه جوان نازنینه با استعدادی که خیلی کارهای عالی میتونه بکنه افتاده داره از دست میره. یه همچه حالتی بود برای من. جشن هنر شیرازم بود. تو جشن هنر شیراز منم عضو کمیسیون انتخاب برنامه‌های سینمایی و اینا بودیم برای جشن هنر. بیژن مفید دعوت کرد از ما که بریم. گفت منم یه چیز می‌خواستم شرکت کنم در جشن هنر که اونجا ما یه چیز ساختیم نمونه‌شو به ما نشون بده. فقط اون صحنه مال آقا موشو و خالصوسکی بود و دلی و اون احوالات یکی از اپیزودهای این بود. موشو طفلکی فقط کاری نداشت، آخه عاشق شده بود. که عشق از خیلی چشم در بود از جون حال بنده. من رفتم نامه نوشتم به پهلوت که آقا این همچی کاری کرده، اینو باید بهش چیز نمایش داده، خیلی کار جالبی، اینو بذارید توی چیز توی تالار فارابی بشه. پهلوت من گفت، من احضار کرد، گفت بگو امکان نداره این کار بکنیم برای که این معتاده و ما بنا نداریم برای کسایی که معتادن کاری بکنیم. هر چی که من اونجا اصرار و خواهش تمنا کردم، نامه نوشته بودم اینا استدار. من پای کار وایسادم، گفتم این کار نمیشه، این کار کردش و این جوان اومده این کار کرده و این کار یه اتفاقه، اینو بایستی ببریم شیراز در جشن هنر. واجبم نیست بره توی چیز استکاری خط جنبی داشته باشه، ولی باید بره برای اونجا چیز میکرد و بعضی هم موافقت کرده بودن با اون. من رفتم برای خود قطبی و اون رو بهش گفتم، داستان گفتم بهش، بگودم آقای قطبی رو بذارین. دستور داد که باید بذارین، در چی گذاشتن و این رفت توی شیراز. یک دفعه اونجا انفجار برپا شد. در اثر این قضیه بیژن یه نوع حالت چیزی با من خیلی شدیدتر شد احوالاتش، به دلیل این اتفاقاتی که برای من میافتاده یکی بعد از دیگری که خود آخرای بدی داشت که الان تا حالا شنیدید که بعد ادامه پیدا میکنه در موارد دیگری. به من گفت آقا این من برای تو ساختم اینو،
گفتم یعنی چی؟ گفت اون فیله توی فیلو میدود چهر قصه میاد بیره میگه دندون شکست شاخ دینا رو میکنن شاخ میکنن و گوش میبرن و فلان اینا بعد میگه بردن ما رو گفتن که با تو اسمت چیه گفت فیله گفتن نه بابا تو کجات فیله شکلشو عوض کردن یه چیز عجیب غریبی شده بود دیگه نه آقا تو احتیاج به شناسنامه رسمی داری و فلان رو بعد ما رو بردن اونجا رفتیم اونجا تو اداره اداره نه گذاشتن بعد یه اسمم با سما گذاشتن اسم چی شد گفت منوچهر این قصه داستان رابطه با ارتباط شهر قصه گیجن رو بیدارم راستی بالاخره اسم سرکار چی شد؟ فیل دیگه صبر کن نگاه کنم منوچهر با کار بیژن ما میرسیدیم وقتی آمد به تهران دکور مکراش و تمام وسایلش رو احمد براتوب تو ازم تو کارگاه چوب با ساختیم و احمد براتوب رفت رسید و من میرفتم به استران میرسیدم به کار این تو باشگاه روزنامه اطلاعات اصلا این گذاشتن تو تهران تو تئاتر نذاشت یک سنی با ساختیم تو باشگاه یه باقی بود تابستون بود و اونجا بود که انفجار در تهران واقع شد انفجار کار بیژن مفید و اونجا بود که دیگه همه دیدن و برحال موند و موند و موند و شده جز به از پا که فیلم سینما شهر فرنگ هم پشتش یه سینما درست کرده شده درست شهر قصه ولی وقتی این که ساخته شد در میمد بیژن توی این عبارت 20-30 تا اپیزود بود بیژن اینا رو در همون شبایی که اجرا میکرد بعضی ها رو ور میذاشت یه چیز دیگه جاش میذاشت عقب جلو اصلا فرقی نمیکرد توی این هیچ ساختار دراماتیکی نبود مقدار زیادی این همین جنبه های نکنال و بعضی همون جنبه های که داره و اینا بود یه جنبه قوی رومانتیکی توش بود به اضافه که این جهت و ساختار نداشت فیلمش داستانش و علاوه بر این علت محبوبیت بی حد و حسابش اون ور بی حد و حساب مطربیش بود اون بابا کرمیات تامپل تامپل تامپلش بودش وقتی که باوتم میکنه دنبل و دینبول میکنه از این حرفا من اینو با بیژن مطرح کردم بیژن میگفت درست میگی گفتم که حالا یه چیزایی با هم هی میشه میگفت اگر اینجوری بشه اینو مثلا یه وقت درست بخوایم بکنه در یه شرایطی غیر از این با چی کار رو بکنیم با اتفاق نظر یه چیزایی به نظر ما رسید که نباید باشه باز از این حذف بشه میدونی توی شهر قصه توی اون نمایش رو صحنه‌اش خره ماسکش رو برمیداری و بینیم از زیرش یه آدم حالیتر رو بگه خره متجاوزان یه چیز رومانتیک عاشق بدبخت درمونده یه وقتی ماسکش رو برمیداره یعنی زیر اون لباس خشونت ببینه یه حالت سکنجبینه یه چیز مثلا اصل یه چیزای شیر یه چیزای آبکیه و خیلی حالیته اون حالت اون گرگ ها تبدیل شده از برم کمتر شده موش بابایی بود که گاه و بیگاه سرمون داد بزنه با همون دعوا کنه پامونو فلک کنه بعد صبح زود پاشه ما رو تو خواب بغل کنه عشقای شب قبل که روی صورتمون ماسیده بود کم کمک با دستای زبر خودش پاک بکنه حالیته ما به این نجستیم که اصلا با تک تک شخصیت ها رو ما ورداریم ولی بیاییم برسیم به یک دونه آخرش به یک شخصیتی برسیم ماسکو ورداریم یه ماسک دیگه زیرش باشه بعد ورداریم ماسک دیگه زیرش باشه بعد ورداریم ماسک دیگه زیرش بعد ورداریم ماسک بعد ورداریم هیچ نیست کله در کار نیست اصلا فقط یه مش ماسک یه همچی چیزی به کلی تو رو میبره در یه منطقه دیگه از کافکا هم رد بکنه یه جور یه جای دیگه میره یعنی اصلا ضمن حرفی که ما با بیژن بزنیم این بود یه همچی کاری بکنیم قصه نون و پنیر و قصه از توی شهر قصه کلاپر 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 کلاپر
بیژن یه روز من تلفن زد گفت منوچهر به داد من باد برسی. گفت چی شده؟ گفت اینجا اومدن گنجی آمده با چهارراه گلستان اینا میخواد برای یه فیلم برن بازاری از این در بیارن فهمیدن این بگن فکر کنن این پول دراره و دارن میخوان این رو از چی از اختیار شد دست اون رفته بود بیرون رفتن از خطبی چیز بگیرن ظاهرن بس که در این بوده که نزدیک بوده که بگیرن. گفت حالا وقتی شد تو باید به داد من برسی. گفتم که چیکار کنم؟ گفت تو باید بیاری فیلم بسازی. گفت آقا به همچی برنامه نداشتم. گفت نداشتی التماس افتاد اصلا که باید بکنی اگه نکنی من نمان فراک. حالا بیژن در وضعیست که همون داره با داریم مسئله داره از دست میره اصلا حالت اعتیادش به جای باریک کشیده. گفتم یه راهش این است که اگه بخوام این کار بکنم باید بریم تو بم این کار بکنیم. بیژن خیلی خوش شد. گفتم بس شهرش بشه شهر قصه. شهر قصه بشه شهر بم. آقا جایزه هم برد توی چیز فجر که داره من سه تا جایزه بردیم فجر قصه. جایزه بهترین سناریو بهترین کارگردانی و جایزه دوم فیلم دادن. ولی برای اون فیلمی که رفت در سینما کاپری شد چیزو اون در واقع شاید 20 دقیقه چیز اضافه توش بود. یعنی یک کاری بود که پرده پرده خوب در اومد بود ولی جمع که رفت تو سینما رفت ما یک سره نهیده بودیمش. چیز زیاد بود که بعدها ما اینو کوچیک کردیم که بعد بنا بود که وزارت فرهنگ هنر اینو خرید. گفت اصلا این فیلم هنریه ما می‌خریم برنامه اینجوری باید شما در جریانش باشید. که گفتن فیلم های با هنری تجربه ما خودمون می‌خریم. سینماتک پاریس یه جشن چیز درست کرد داره فیلم های ایرانی که با این فیلم افتتاحش کردن. در واقع من اینم به شما میگم که اون چیزی نبود که من فلواقع میخواستم. اولا من جواب چیز رو به هیچ وجه نتونستم بدم. بم اصل قضیه بم با درست شهر با همون شهر ما از اون ماسکا ساختیم صد تا آدم هم راه انداختیم از همون از نوع ماسکایی که قبلا بود ولی ماسکای خودش خب اون ماسکا بود. خود ماسکا یه خودش خیلی فاخر بود ولی اشکال داشت باید یه کمی از فخارتش کمتر میشد و به تحرکش اضافه میشد. اینا مجال پیدا نشد داره واردش بشیم این حرف بی خودیه ولی چاره هم غیر از این ما نداشتیم. و بعد یه جوری شد از نظر اجرای کار برای اینکه این رو به فیلم تموم کنیم باید در روز آخر پاییز این تموم میشد. یعنی اگه میافتاد به روز اول دی دیگه میگفتن آقا طوفان میگیره اینجا امکانه هیچ کاری دیگه نیست. ما یک روز 20 دقیقه فیلم 20 دقیقه فیلم چی داشتیم نه 20 دقیقه بسید 5 ساعت فیلم بوده که 20 دقیقه فیلم توش که تو فیلم آمده لطمه عظیم زد به چیز به ریتم مثلا فیلم ریتم نداشتش همین که الان نشون میدن توی اینا به درد نمیخوره. خب حالا متهم کیه؟ شاکیه. خیلی خوب شاکیه متهم کیه؟ بنده. قسم بخور. من نرم. قسم بخور. صرف شده جون شما. میگم بخور. جون خودم نمیشه الان پیش پا تو جا تو خالی یانجه یه سیر خوردم. اسم تا بگو. کوچک شما خرم من. شغل تا بگو. معلوم خراتم من. شما از این آقا شکایت دارین؟ چه جورم؟ از کار خراتی رضایت دارین؟ نه قربون. یکی از گرفتاریه دیگه من بگویم که من معدم خونریزی میکرد با این میخوابیم تو بیمارستان دو سه روز دو مرتبه پا میشده میمدیم. یه دفعه از این خونریزی هایی کرده بودم و در بیمارستان خوابیده بودم. هجیر و پرویز صیاد و موشنگ بهارلو آمدن به من اعلام کردن که آقا ما تصمیم گرفتیم یک چیزی درست بکنیم به عنوان همین کانونی به عنوان کانون اسمم درست همین کانون سینماگران پیش رو اسمش هم اینو بخواییم بذاریم بیاییم یک جایی درست شد. الان برای که یه مش آدم بدون همون فیلم فارسی که ساخته می شود بیشتر دیگه شده بود یه کسایی که یه آدم هایی که مثلا علاقه داشتن فیلم بسازن پولشو داشتن می آمدن صد تومن از بانک قرض میکردن فیلم فارسی میساختن. خرج فیلم عبارت از غیر از کار تولید و به اصطلاح فیلم سازی و کارهایی که میکنید برای شما دستمزد سناریوس آکتوراست اساس این چیزی که به این ستا رسیده بودن بهش که به من گفتن ها من هیچ دخالتی نداشتم درش این بود که ما بیایم ما اینو به عنوان سرمایه میذاریم تو کار فرض میکنیم نصف قیمت فیلم قسمت کارش که دستمزدی است که باید بدیم و عاملین اصل کاری
که ما بیایم این کارو بذاریم سرویس از کارگردانی از سناریو تا بازی رو به عنوان سرمایه ما میذاریم پول مخارج پروداکشن رو اونو ما میگیریم خب پس ما گردنمون دیگه چیز اون یارو هم که میاد میذاره بیشتر از این گردنش کلوف میزنه آدمای خیلی سرمایه‌داری نبودن آدمایی که تو این کارا میکردن گفت یه جایی درست بشه کسانی بیاد توش که اگر یعنی مطلقاً دیگه هر چی که میان میگن کسی نگه آقا نه برو عوضش کن یعنی کسی که میخواد این کارو بکنه ما داریم آقا نمیذارن ما این کارو میکنیم که هر کی اونایی که اومدن باید بکنن کارش رو هیچ لازم نیست ما هیئت مدیره موافق باشه آدمایی که ما قبول کردیم این تو هستن نه هر کسی کسایی که اومدن این تو ولی در انتخاب اون آدما ما همه کسو نمیاریم تو این کار این کار رو به بابا گذار کردن و در نتیجه این کار چیزا بود اتفاقا من تونستم جلوی بعضی از افراطای همینا رو بگیرم این استاندار رو من گذاشته بودم که بعد از بابا پیشنهاد من بود یعنی که ما نمیایم بگیم چون ایرونی میخوایم بذاریم بعد یه چیزی بتپونیم یه استانداردی رو ازش پایین نیایم چه فرنگی چه برای این بود که فیلمای جشنواره فیلمای فیلم پس توش هیچ وقت نبود این خاصیت مدیریت ما یکی این بود حالا یکی اون بود که برای اون کار فوری ما راه انداختیم برای شهید سال است فرداد خیلی از من حرف جنابی خیلی داشته حرف من خیلی کار رو من بهش گفتم قبول میکرده از جمله راجع به همین کار یه اتفاق ساده رو گذاشتن تو انبار برای که میگفتن جرم کرده این از شهید سال است که چرا اون رو ساخته اون فیلم رو جزو کمیسیون انتخاب بودم من یاد اطلاع بود اون موقع انتخاب همین مال فیلم های فستیوال ریپور رو من آقا یه فیلمی ساختش این به پسری جوونی اینجا برای ما فیلم های خبری میسازه اسمش از سهراب سعید سالت رفته اینو به جایی که فیلم خبری یه فیلم ساخته آورده اینا دفت کرده گودن به چه حقی تو اینو کرد تو رفتی به خبری بسازی چرا اینو یک 70 دقیقه فیلم ساختی نمی کنم گفت ولی فیلمش خوبه گودن خود چرا نمیگیم دنبال فیلم ایرونی بودن گفت کسی هر با گوشه میکنه رفتم به پلبوت وقت فورا گیره رو رفتم گفتم پلبوت گفت آمد فیلم نگاه کرد گفت پس بریم ببینیم گفتم آقا گفتم آقا فیلم حاشیه شد این است ولی یه حرف باز مهمه این پلبوت گفتش که آخه میگن مال فقر هی نشون میده توش گفتم فقر نشون نمیده آدمای معمولی تو بندر شاه اونجا یک آدمای سر پدر پسری هستن آدمای ثروتمندی نیستن ولی زندگی فقیر هم نیستن معلوم بود که فیلم فستیوالیه اینا دارن دنبال این میگردن که فیلم فستیوالی ما فیلم صیاد بنبست رو رد کردیم فیلم حریتاش رو رد کردیم سرایدارش رو علی‌نظیران هم بازی میکرد توش برای که فکر کردیم استاندارد چیز ما رو نداره گفتم فقر این فقر در هندوستان این هست واقعیت چیزشه ولی به جان تو جمله من به پهل بود گفتم هندوستان آمده فقرش رو کرده یک به صورت فخر تبدیل کرده به یک دونه نگین یاقوت و زده تو عمامش فقر هم یکی از مسائلی که آدم این ممالک جهان میسته و باش روبرو هستن ولی نفس فقر که دلیل بر این نمیشه که آدم فیلم بسازه راجع بهش که گفت تو فکر میکنه این فیلمش به درد فستیوال بخوره گفتم من ضمانت میکنم که به درد فستیوال گفت یعنی جایزه همه گفتم که اگر جایزه اول نبره دوم رو میبره اگه دوم نبره سوم نبره جایزه میبره این محاله که رد بشه گفت پس بریم ببینیمش اتفاق ساده گفتیم ما اومدیم اعلان کردیم کار رو داریم اتفاق ساده جزو فستیوال اون سال شد و اومد جایزه بهترین کارگردان را برد هفته بعدش ما اون موقع کانون سینماگران فیشرو رو داشتیم که مثلا من مثلا رئیسش بودم و یه شرکت تعاونی هم درست کرد بود که چیز صیاد مدیر عاملش بود و حالا قبل از اونم که من تو تالار رودکی وقتی فیلم جایزه برد من رفتم میخواستم برم بیرونم سهراب شهید سالس وایسه مثلا ندیده بودم بهش روبرو نشده بودم اومد جلو دست منو گرفت حالت اشک تو چشاش بود که آه ابزار امتنان میکرد از اینکه باعث گفتم اصلا و عبدا به من رفت به ریپور اگه ریپور نبود
اون فقط به من گفت من رفتم حرف ریپور رو به اون رسوندم، اون نمیتونست برسونه. جایزه بهترین کارگردان رو برد، سهراب شهید ثالث شد. سهراب شهید ثالث اگر ریپور این کار رو کشف نکرده بود، سهراب شهید ثالث یه آدم پسر محروب بد تلخ مزاجی بود که بیار فیلم های خبری میگرفت و ایناش هم نشون نمیدادن. من نمیدونم چی میشد سهراب شهید ثالث.